حریق خزان بود. همه برگها آتش سرخ، همه شاخه ها شعله زرد. درختان همه دود پیچان به تاراج باد و برگی که می سوخت، می ریخت، می مرد و جامی سزاوار چندین هزار آفرین که بر سنگ می خورد. من از جنگل شعله ها می گذشتم. غبار غروب به روی درختان فرو می نشست و باد غریب عبوس از بر شاخه ها می گذشت و سر در پی برگ ها می گذاشت. فضا را صدای غم آلود برگی که فریاد می زد و برگی که دشنام می داد و برگی که پیغام گنگی به لب داشت لبریز می کرد و در چشم برگی که خاموش می سوخت. نگاهی که نفرین به پاییز می کرد حریق خزان بود. من از جنگل شعله ها می گذشتم. همه هستیم جنگلی شعله ور بود که طوفان بیرحم اندوه به هر سو که می خواست می تاخت، می کوفت، می زد، به تاراج می برد و جانی که چون برگ می سوخت، می ریخت، می مرد و جامی سزاوار نفرین که بر سنگ می خورد. شب از جنگل شعله ها می گذشت، حریق خزان بود و تاراج باد. من آهسته در دود شب رو نهفتم و در گوش برگی که خاموش می سوخت گفتم مسوز این چنین گرم در خود مسوز، مپیچ این چنین تلخ در خود مپیچ که گر دست بیداد تقدیر